ددپول 3 سرگرم کننده است، بامزه است، درسته، اما اگه فقط بخوای به این جنبه‌های این فیلم توجه بکنی امکان نداره همه اون چه که ددپول توی چنته داره برات رو بشه. توی این ویدیو میخوام درباره 2 تا نکته حرف بزنم که میتونن لایه‌های پنهان معنایی این فیلم رو برات رو کنن. نکته‌هایی که حتما توی زندگی روزمره‌مون بهشون دوچاریم. اگه با خودت میگی که ددپول و نکته عمیق، یارو خودش اصلا هیچی رو جدی نمیگیره، باید بگم بله، ددپول و نکته‌های عمیق. تماشا کن و اگر دیدی چرت گفتم توی کامنت ها بهم بگو. بفرمایید. سلام به سینمازیز، خوش اومدین. امیدوارم حالتون خوب باشه. فیلم ها از روی زندگی ساخته میشن، زبانشون زبان زندگی، برای همین امکان نداره حرفی برای زندگی نداشته باشن. حرفی که اتفاقا بیشتر از فلسفه، علم و حتی دین به کار زندگی روزمره میاد. توی کانال سینمازیز اعتقاد من بر اینه که روایت های سینمایی به ما کمک میکنن تناقض هایی که توی زندگی روزمره باهاشون دوچاریم رو تشخیص بدیم، درکشون بکنیم. درباره روابطمون با دیگران ما رو به فکر وامی دارن و کمک میکنن که اون روابط رو بهبود ببخشیم و اینکه چطور نسبتمون با دیگران و با خودمون رو تنظیم کنیم که کمتر آسیبزا باشن. حالا میخوایم بریم سراغ فیلمی که ظاهرا فقط برای متلک‌های شیرینی که به این و اون میندازه ساخته شده، اما اشتباه نکن. ددپول هر چقدر که سعی میکنه خود واقعیش رو پشت این نقاب مخفی بکنه، پشت این نقاب سرگرمی، اما حرفهای عمیقی برای زندگی روزمره داره. بریم ببینیم چیه این حرفا. Don't just stand there, you ape. Give me a hand up. Nope, I'm actually okay. Thank you very much. توی ددپول 1 دیدیم که وید ویلسون بر اثر شکنجه هایی که میشه به نامیرایی میرسه، یعنی بدنش این قابلیت رو پیدا میکنه که خودش رو ترمیم کنه و اینطوری تبدیل میشه به ددپول، اما حاضر نیست از این قدرتش برای نجات جهان استفاده بکنه. فقط وقتی دوست دخترش رو میگیرن به عنوان گروگان، مجبور اون گروه تبهکار رو که میخوان شهر رو نابود کنن از بین ببره. فیلم ددپول مشخصاً یک اثر پارودی به آثاری میکن که کلیشه های یک ژانر، قواعد قراردادی یک ژانر رو به سخره میگیره، مسخره میکنه و تناقض‌های درونی اون ژانر رو به چشم مخاطب میاره تا به اونها بخنده. از تیتراژ ددپول 3 ما این لحن تمسخرآمیز رو میبینیم تا آدمایی که ددپول باشون شوخی میکنه، فیلم‌هایی که مسخرهشون میکنه و حتی گفتمان‌های رایجی مثل روانشناسی مثبت یا گفتمان موفقیت که در قامت اون ددپول مو بلند، مو بلوند که صاحب ددداگم هست نماینده میشه. حالا این کاراکتری که با همه چی شوخی میکنه و به قول خودش نمیتونه جلو زبونش رو بگیره، پشت این نقاب تمسخرآمیز داره از یکی از بزرگترین معماهای اخلاقی پرده برداری میکنه. این معمای اخلاقی یکی از قدیمی ترین دوراهی‌های اخلاقیه و اون تقابل بین وظیفه کلی و وظیفه جزئی هستش. بذارید با یک مثال بهتون توضیح بدم. توی بحبوحه جنگ دفاع از میهن یک وظیفه کلی به حساب میاد. تو میری با احتمال اینکه جانت رو فدای یک آرمان کلی بکنی، اما در کنار اون هر کسی که به میدون جنگ میره وظایفی در قبال خانوادهش، دوستانش و حتی خودش داره. ما غیر از کلیتمون که مثلا انسانیم و شهروند فلان کشوریم، واجد یک سری ویژگی های جزئی تری هستیم، مثلا اینکه متأهلیم یا مجردیم، چند نفر به ما وابستن، شرایط مالیمون چیه، یا حتی ویژگی های شخصیتیمون مثل اینکه آمادگی داریم برای رفتن به جنگ، اون سر نترس، اون دل و جرأتش رو داریم. اینها برای ما مسئولیت های ایجاد میکنه. اینجاست که تقابل بین وظیفه کلی و وظیفه جزئی خودش رو نشون میده. اگر من در جنگ کشته بشم، بچه های من چه رنجی خواهند برد، چه آسیبی به همسرم میزنم. حالا اصلا بریم سراغ یک موقعیت روزمره تر. امیدوارم
هیچ ملتی دیگه رنگ جنگ رو به خودش نبینه. بریم سراغ یک موقعیت توی فضای صلح‌آمیز. اگر من از یک فساد سیستماتیک خبردار بشم، وظیفه کلی یا همون شرافت من به من حکم میکنه که اون رو برملا کنم. اما این فاش سازی ممکنه برای من تبعاتی داشته باشه. از کار اخراج بشم، توی زندان بیفتم، یا حتی از سوی قدرتی که فسادش رو فاش کردم تهدید به مرگ بشم. پس این وظیفه کلی نه تنها برای من تبعاتی داره، بلکه اونهایی که به من وابستن هم تحت تأثیر این تصمیم من قرار میگیرن. پس توی این موقعیت ها باید چه کرد؟ Are you ready? Fuck yeah, I'm ready. I'm the Wolverine. لوگان یا ولورین توی این فیلم نماینده وظیفه کلی یا وظیفه محضه. حاضر برای برقراری خیر و نابودی شر هر بلایی رو به جان بخره و هر فداکاری که لازمه بکنه. این همون تایپ قهرمان کلاسیک یا قهرمان قدیمیه که کاملا اخلاقی، تبعات کاری که لازمه انجام بده رو در نظر نمیگیره، هر چی لازمه برای اون کار اخلاقی میپردازه. اما از سوی دیگه یک ابرقهرمان جدید داریم که انگار کلاً دور کار خیر رو خط کشیده. حاضر نیست خودش رو برای کار خیر به زحمت بندازه و فقط به فکر خودش و البته اطرافیانشه. خب ناگفته پیداست که ددپول هم نماینده وظیفه جزئیه. حالا که TVA، اون سازمان محافظت از خطوط زمانی، میخواد جهان ددپول رو نابود بکنه و ددپول که سابقه ای توی نجات جهان نداره، به عبارتی اصلا تصوری از وظیفه محض نداره، نیاز به کسی داره که برای این کار ساخته شده و اون کسی نیست جز لوگان. به عبارت دیگه زمانی جهان نجات پیدا میکنه، زمانی از افتادن در دل خلأ رها میشیم که وظیفه کلی و وظیفه محض توی یک راستا قرار بگیرن. این یکی از دو نکته‌ای که اول ویدئو وعدش رو دادم، اما اولی بدون در نظر گرفتن دومی خوب جا نمیفته، درست درک نمیشه و خیلی هم با فیلم مچ نمیشه. بریم سراغ نکته دوم. یک نکته مهم برای مسئله‌ای که گفتم، درگیری لوگان با گذشته است. اولا مسئله فیلم از اونجا شروع میشه که لوگان توی فیلم خودش میمیره. یک کسی که نامیراث جان خودش رو برای نجات یک دختر بچه که بعداً میفهمه دختر خودشه فدا میکنه و جهان ددپول و جهان اون که ددپول هم توی همون جهان زندگی میکنه دیگه ابرقهرمان نداره و رو به نابودی میره. اما یکی از کارمندای TVA حوصله نداره صبر بکنه که اون زمان برسه، میخواد این روند رو تسریع بکنه، میخواد این روند رو سرعت ببخشه تا این اتفاق زودتر بیفته. از اینجا پای ددپول به ماجرا باز میشه. اون که نمیخواد زندگی دوستانش به خطر بیفته به سراغ جهانهای موازی میره و یک لوگانی پیدا میکنه تا بیارتش به این دنیا و جلوی نابودی این جهان رو بگیره. ددپول با یه وعده دروغین اون رو راضی میکنه که به کمکش بیاد تا جهان اون رو نجات بده. هرچند ددپول خیلی با مارول سر اینکه همه آثارش رو برده سمت جهانهای موازی شوخی میکنه، اما اتفاقا توی این فیلم کاربرد جهانهای موازی خیلی جالبه و اون اینه که نابودی جهان ددپول هیچ ربطی به جهان لوگان نداره. جهان ددپول اصلا نابود بشه خیلی برای لوگان مهم نیست. وعده دروغینی که ددپول به لوگان میده اینه که سازمان میتونه یک کاری بکنه تو گذشته تو بتونی جبران کنی، برگردی عقب، به وظیفت عمل بکنی و اون آدم‌ها دیگه نمیرن. با این دروغه که لوگان همراهش میشه، اما تا آخر فیلم این یک دروغ باقی نمیمونه و لوگان نه تنها جهان ددپول رو نجات میده بلکه همه جهانها از جمله جهان خودش رو از نابودی بیرون میکشه. این اتفاق چطوری میفته؟ یک کم دیگه همراه من باشین. Stop it. اولا همین که لوگان فقط حاضر در قبال نجات جهان خودش با ددپول همراه بشه به نوعی تلفیق بین وظیفه کلی و جزئیه. یعنی اون هم تا حد شبیه به ددپول حاضر فقط جهان خودش رو نجات بده،
البته فرق ددپول با اون اینه که اگه بتونه دوستاش رو از این جهان ببره یک جهان دیگه، نابودی این جهان به جایش نیست، اما لوگان میخواد همه جهانش رو نجات بده. برای دلیل دوم این صحنه خیلی مهمه. دو تا موجودی که نامیرا هستن اگه بخوان همه جهان رو نجات بدن باید جون خودشون رو فدا کنن، چون دستگاه ترکیبی از ماده و فراماده است و همین باعث نابودی حتی نامیراها میشه. و اینجا ددپوله که تلفیق این دو نقطه متقابل رو نشون میده، یعنی اجازه نمیده لوگان بره و خودش میره تا جونش رو برای نجات جهان فدا کنه. یعنی اینجا چون اگه جهانها نجات پیدا کنن دوستانش هم نجات پیدا میکنن، جزئیات و کلیت با هم آمیخته میشن و ددپول در قامت نماینده وظیفه کلی هم در میاد. اما کار با یکی از اینا انجام شدنی نیست. اینجا میبینیم که وقتی این دوتا دست در دست هم میدن امکان اتصال بین ماده و فراماده یا فیزیک و متافیزیک برقرار میشه. ماده میتونه نماینده همون جزئیات باشه و فراماده نماینده کلیت یا امر محض. برای همین هم هست که هیچ کدوم نمیمیرن. اون کارمند سازمان گفته بود هر کدوم برید میمیرید، اما انگار وقتی دوتایی میرن، انگار وقتی این دوتا با هم ترکیب میشن، جزئیات با کلیت، مثل همون ماده و فراماده، دیگه ترکیب اون دوتا هم نمیتونه این دوتا رو نابود بکنه، چون در تعادل با همن. و جذاب این که لوگان با این کار گذشتش واقعا تغییر میکنه، جهانهای بیشتری رو حتی نجات میده و وعده ددپول هم دروغ از آب در نمیاد. پس زمان حال میتونه گذشته رو تغییر بده. اون شرها و خطاهایی که در گذشته اتفاق افتادن ممکنه زمینه رو برای یه خیر بزرگتر آماده بکنن. این دقیقا همون حرفیه که اون خانم رئیس سازمان میزنه. دیدین ددپول پشت اون ظاهر مبتذل، بزلکو و سرگرم کنندش چه حرفهای مهمی برای زندگی روزمره ما داره. درباره این صحبت میکنه که هر وقت کاری رو طوری انجام دادی که وظیفه کلیت که ما اسمش رو میذاریم شرافت، انسانیت، ایثار، فداکاری، با وظیفه جزئیت که گاهی مسئولیت تعهد، گاهی عشق، گاهی رفاقت، اینها با همدیگه همراه شدن، دست در دست هم دادن و در یک راستا قرار گرفتن، اون کار به تمامی انجام شده. پس اینجا فیلم ددپول داره طرف تعادل بین وظیفه کلی و وظیفه جزئی رو میگیره. در کار طوری رفتار کن که هر دوی اینها به یک اندازه عملیاتی بشن. همونطور که به یک نکته ریز دیگه هم اشاره میکنیم و اون اینه که لوگان در سایه نجات دادن جهان ددپول هستش که میتونه جهان خودش رو هم نجات بده، چون کاساندرا نوآ اگر این جهان رو نابود کنه بعد سراغ بقیه جهان ها میره و همه رو به خلأ میفرسته. این ترکیب بین من و دیگری، ترکیب بین من و تو، یکی دیگه از پیام‌های ریزی است که فیلم داره میده که اگر ما به اطرافمون توجه بکنیم، همون کاری که از دستمون برمیاد با توجه به جزئیات اون وظیفه کلی خودمون رو انجام بدیم، چطور همه چیزها سر جای خودشون میاد. امیدوارم وعده‌ای که اول ویدیو دادم رو انجام داده باشم، از این ویدیو لذت برده باشید. اگر اینطوره لایک و سابسکرایب شما بهش این شانس رو میده که توسط یوتیوب به افراد بیشتری نمایش داده بشه. تا ویدیوهای بعد، خداحافظ.